سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این اشارپ قلبی زیبا رو با هم دیگه ببافیم که من یه تیکه کوچیک رو ازش بافتم که میخوام به عنوان اسکارف ازش استفاده کنم. شما میتونید به هر اندازه‌ای که دوست دارید ببافید و من برای بافت این اشارپ از کانوا اکریل بافت استفاده کردم که ببینید ضخامتش به این شکله، به این ابعاد و این اندازه هست و قلابی که برای بافتش استفاده کردم قلاب شماره 2.5 هست. ترجیحاً این بافت ها با کانوایی که ضخامت کمی دارن و نازک هستن استفاده کنید و کانواهای موهر خیلی بهترن، هم زیبایی بهتری به بافتتون میدن هم گرم هستن و من برای کسایی که مبتدی هستن اصلا پیشنهاد نمی کنم که از کانواهای موهر استفاده کنم، مثلا از زیان آرت جینز یا همین اکریل بافت و غزل بیبی و اینا استفاده کنید، خیلی بهتره. همین دیگه، نکته خاصی نداره، بریم که ببافیمش. برای شروع یه گره ایجاد میکنم بشه و حالا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. حالا میام توی اولین زنجیره بست میزنم به این شکل که ببینید یه حلقه کوچیک به ما میده. حالا برای بافت درجه اول من این نخو یکم بلند میکنم و حالا میخوام توی این حلقه بافت پفی ببافم به این شکل که نخ رو میدازم گردن قلاب میره داخل پایه، نخ میگیرم میارم بیرون. این یه بار. 4 بار باید این کار رو انجام بدیم. من یه بارش انجام دادم، 3 بار دیگه باید انجام بدم. اولی و این میشه دومی. 2 3 و 4. حالا نخ میدازم گردن قلاب، از همه حلقه ها رد میکنم به جز حلقه اول. الان 2 تا حلقه روی قلاب دارم که 2 تا رو با هم یکی میکنم. بعد 2 تا زنجیره میزنم. 1 2. دوباره بافت پفی مثل این میخوام توی این حلقه ببافم. پس نخ دور قلاب. 1 2 3 4. حالا نخ دور قلاب از همه حلقه ها رد میکشم به جز حلقه آخر. 2 تا حلقه روی قلابه، 2 تا رو با هم یکی میکنم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم و یه پفی دیگه همینجا مثل این 2 تای قبلی میخوام ببافم. پس 4 بار باید نخ بگیریم. 1 2 3 و 4. همه حلقه روی قلاب رو رد میکنیم به جز اولی. 2 تا حلقه روی قلاب داریم، 2 تا رو با هم یکی میکنیم. رج اول ما تموم میشه. برای بافت درجه 2 ما این نخ رو یکم بلند میکنیم. دوباره شروع هر رج هم کار میکنیم و زنجیره نمیزنیم. کار رو برمیگردونیم. توی این قسمت میخوایم بافت پفی داشته باشیم. بافت پفی رو که دیگه یاد گرفتیم. 4 بار باید نخ بگیریم. 1 2 3 4. همه حلقای روی قلاب رو با هم میگیریم به جز اولی. و الان 2 تا حلقه روی قلاب داریم، 2 تا رو با هم میگیریم. 2 تا زنجیره میزنیم، یه پفی دیگه همینجا میبافیم. این 2 تا پفی رو که بافتیم تموم شد. حالا 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2
3 4 5 6 و 7 و میایم داخل این فضا که حاصل 2 تا زنجیره رج قبله. مثل اینجا 2 تا پفی میبافیم. دو تا زنجیره میزنیم، پفی دوم رو میبافیم. به این شکل رج دوم ما تموم میشه و بافتمون به این شکل در میاد. حالا برای بافت رج 3 ما دوباره این نخو یکم بلند میکنیم. نکته ای که توی این بافت وجود داره این که ما اول رج زنجیره نمیزنیم، به جاش به اندازه قد 3 تا زنجیره این نخو بلند میکنیم. یکم کارو برمیگردونیم. داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا بافت پفی مثل رج های قبل میبافیم. پفی اول 2 تا زنجیره میزنیم، پفی دوم رو میبافیم. حالا 3 تا زنجیره میزنیم، میایم داخل این فضا که حاصل 7 زنجیره رج قبله یه دونه پایه کوتاه میبافیم. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، میایم داخل این فضا مثل اینجا 2 تا پفی میبافیم. به این شکل دوباره این نخ رو بلند کنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 4 داخل این فضا 2 تا پفی میبافیم. حالا 3 تا زنجیره میزنیم، میایم اینجا داخل این فضای 3 زنجیره که قبل از این پایه کوتاه هست یه دونه پایه کوتاه میبافیم و بالای این پایه کوتاه داخل گندمیش یه دونه پایه کوتاه میبافیم و دوباره داخل این فضای 3 زنجیره که بعد از این پایه کوتاهمون هست هم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. در واقع ما این قسمت 3 تا پایه کوتاه داریم و بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، میایم توی این فضای 2 زنجیره‌ای و مثل رج‌های قبل 2 تا پایه پفی که ما بینشون 2 تا زنجیره هست میبافیم. به این شکل ببینید تا رج 4 بافت ما به این صورت شد. حالا برای بافت رج 5 دوباره این نخو یکم بلند میکنیم، کار رو برمیگردونیم. داخل این فضا 2 تا پایه پفی میبافیم. دو تا زنجیره میزنیم و پایه پفی دوم رو میبافیم. حالا 3 تا زنجیره میزنیم. داخل این فضای 3 زنجیره قبل از پای کوتاه ها یه دونه پایه کوتاه میبافیم. روی هر کدوم از این پای کوتاه رج قبل که 3 تا بودن یک پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 و دوباره اینجا یه دونه پایه کوتاه داخل فضای 3 زنجیره میبافیم و 3 تا پایه کوتاه ما به 5 تا پایه کوتاه تبدیل شد. هر رج 2 تا پایه کوتاه به پایه کوتاه رج قبلمون اضافه میشه و بعد دوباره اینجا 3 تا زنجیره میزنیم و داخل این فضا مثل اول رج 2 تا پایه پفکی که ما بینشون 2 تا زنجیره هست میبافیم. من میبافم و شروع رج 5 رو با هم رج 6 رو با هم میبافیم. رج 6
این نخ بلند کنیم، کار رو برمیگردونیم داخل فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه پفکی میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم داخل فضای 3 زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه و روی هر پایه کوتاه رج قبل یه دونه پایه کوتاه میبافیم که 5 تا بودن. 1 2 3 4 5. یه دونه پایه کوتاه هم داخل این فضای 3 زنجیره‌ای میبافیم. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و اینجا دوباره 2 تا پایه پفکی میبافیم. رج 6 تموم شد. این نخ رو بلند میکنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 7 دوباره داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 1 پایه پفکی، 2 تا زنجیره و 1 پایه پفکی دیگه میبافیم. حالا 3 تا زنجیره میزنیم داخل این فضا یه دونه پایه کوتاه و بعد روی هر کدوم از این پایه کوتاه یه پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. داخل این فضای 3 زنجیره هم 1 پایه کوتاه میبافیم و بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و داخل این فضای 2 زنجیره‌ای مثل رجای قبل این 2 تا پایه پفکی رو با 2 تا زنجیره مابینشون میبافیم. خب من این رج رو تمام کردم. برای بافت رج بعدی این رو یکم میکشیم، کار رو برمیگردونیم. توی این رج من داخل این فضای 2 زنجیره‌ای میخوام 3 تا پایه پفی داشته باشم. پس 1 2 3 4 بار نخ رو میگیرم و پایه پفی اول رو میبافم. بعد 2 تا زنجیره میزنم، پایه پفی دوم رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم و پایه پفی سوم رو میبافم. به این شکل. حالا 3 تا زنجیره میزنم اینجا. توی این رج دیگه به پای کوتاهام اضافه نمی کنم و همون 9 تا رو به همون شکل میبافم. روی هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. دوباره 3 تا زنجیره میزنم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای مثل اول رج همکاری که اینجا انجام دادیم میایم 3 تا پایه پفی که مابینشون 2 تا زنجیره هست میبافیم. خب من رج 9 رو بافتم. برای بافت رج 10 این نخ رو یکم بلند کنم، کار رو برمیگردونم. حالا داخل این فضای 2 زنجیره‌ای میخوایم 2 تا بافت پفی داشته باشیم مثل این رج ها. پس اول یه بافت پفی میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و یه پفی دیگه توی همین فضا میبافیم. حالا 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. داخل این فضا دوباره مثل اینجا 2 تا پفی میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم بینشون و پفی دوم رو همینجا میبافیم. به این شکل. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. اینجا هم دوباره ما به پای کوتاهمون اضافه نمی کنیم، همون 9 تا رو به همون شکلی که هست میبافیم.
1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و توی این قسمت ما 3 تا پافی داریم دیگه، 2 تا هم زنجیره مابینش. داخل این 2 تا فضا مثل اینجا هم بافتی که اینجا انجام دادیم رو اینجا تکرار میکنیم. حالا برای بافت درجه 11 ما این نخو یکم بلند میکنیم، کارو برمیگردونیم. داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه پفی با 2 تا زنجیره مابینشون میبافیم. خب حالا میایم 3 تا زنجیره میزنیم. داخل این فضایی که حاصل 7 تا زنجیره رج قبله یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه پفی که ما بینشون 2 تا زنجیره میزنیم میبافیم. بعد اینجا 3 تا زنجیره میزنیم. حالا میخوایم داخل این 9 تا پایه کوتاه یک در میون بافت انجام بدیم. پایه کوتاه اول رو توش یه دونه پایه کوتاه میبافیم. یک پایه رها. داخل پایه بعدی 7 تا پایه دوبل یا پایه بلند میبافیم. 6 تا ببخشید. 2 3 4 5 و 6. حالا این پایه رها میشه. داخل پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافیم. بعد این پایه رها میشه. داخل پایه بعدش یه دونه 6 تا پایه دوبل یا پایه بلند میبافیم. 2 3 4 5 و 6. و اینجا دوباره یک پایه رها. داخل پایه بعد یه دونه پایه کوتاه میبافیم به این شکل. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و از اینجا دیگه میشه تکرار بافتی که ما اینجا اول رج داشتیم. حالا برای بافت درجه 12 این نخو یکم بلند میکنیم، کار رو برمیگردونیم. داخل این فضا 2 تا پایه پفی که ما بینشون 2 تا زنجیره هست میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. میایم اینجا قبل از این پایه کوتاه داخل این فضای 3 زنجیره یه پایه کوتاه، روی پایه کوتاه یه پایه کوتاه و بعد دوباره داخل این فضای 3 زنجیره یه پایه کوتاه میبافیم و بعد 3 تا زنجیره میزنیم. میایم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه پفی که ما بینشون 2 تا زنجیره بخوره میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. حالا اینجا با این پایه های دوبل کار داریم. از اولی میشماریم 1 2 3. بین پایه سوم و چهارم وسط این دوتا قلاب رو میباریم و یک پایه کوتاه میبافیم. بعد 7 تا زنجیره میزنیم 3 4 5 6 7 و دوباره از اینجا میایم میشماریم 1 2 3. بین پایه سوم و چهارم یه دونه پایه کوتاه میبافیم
و بعد 3 تا زنجیره میزنیم. میایم توی این قسمت همین بافتی که اول رج داشتیم رو اینجا تکرار میکنیم. خب من اینو تا آخر بافتم. میریم برای رج 13. این نخو یکم بلند میکنیم، کار رو برمیگردونیم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای. 2 تا پفیمون رو میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. میایم اینجا داخل این فضای 3 زنجیره قبل پای کوتاه ها یه پای کوتاه، روی هر پای کوتاه یه پای کوتاه میبافیم که 3 تا پای کوتاه هست. و دوباره داخل این فضای 3 زنجیره یه پای کوتاه میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. میایم اینجا 2 تا پای پفی میبافیم که ما بینشون 2 تا زنجیره میخوره. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. میایم اینجا داخل این فضا که حاصل 7 زنجیره رج قبل هست یه دونه پایه کوتاه میبافیم. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و از اینجا دیگه تکرار اول رج، هر کاری که این قسمت توی اول رج کردیم اینجا هم تکرار میکنیم. خب من اینو تا آخر بافتم به این شکل. حالا برای بافت رج بعدی نخو یکم بلند کنیم، کار رو برمیگردونیم داخل این فضای 2 زنجیری 2 تا پایه پفی باید بافته بشه که ما بینشون 2 تا زنجیره میخوره. بعد 3 تا زنجیره میزنم. میام اینجا توی این فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه، روی هر پایه کوتاه رج قبل یه پایه کوتاه میبافم که 5 تا بودن. 1 2 3 4 و 5. بعد دوباره داخل این فضای 3 زنجیره‌ای هم یه پایه کوتاه میبافم که در مجموع بشن 7 تا. و 3 تا زنجیره میزنم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه پفکی که ما بینشون 2 تا زنجیره هست. پایه پفکی دوم رو که بافتیم بدون اینکه هیچ زنجیره‌ای بزنیم میایم توی این فضای 2 زنجیره‌ای و همین بافت که اول رج داشتیم و اینجا تکرار میکنیم. الان من اینجا باید 2 تا پایه پفی داشته باشم که ما بینشون 2 تا زنجیره میخوره. سه تا زنجیره میزنم و اینجا دیگه همین کار که این قسمت انجام دادیم قرینش رو این طرف انجام میدیم. من اینو تا آخر میبافم و رج بعدی رو با هم شروع میکنیم. برای بافت رج 15 این نخ رو یکم بلند کنم، کار رو برمیگردونم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پفی میبافم. سه تا زنجیره میزنم بعدش و اینجا توی فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه روی 7 تا پایه کوتاه رج قبل هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. این سومی 4 5 6 7 و یه دونم داخل این فضای 3 زنجیره‌ای که در مجموع میشه 9 تا. 3 تا زنجیره میزنیم و اینجا 2 تا پفی میبافیم. بعد اینجا ما هیچ زنجیره‌ای نزده بودیم ولی توی این رج یه دونه زنجیره میزنیم و بافت این قسمتمون رو ادامه میدیم که تکرار همین اول رج هست. پس این قسمت رو
میبافم و رج 16 رو با هم شروع میکنیم. برای بافت رج 16 این نخو بلند میکنم، کار رو برمیگردونم. توی این قسمت ما میخوایم به جای 2 تا بافت پفی 3 تا بافت پفی داشته باشیم. پس من اول یه دونه پایه پفکی میزنم، 2 تا زنجیره میزنم، پایه پفکی دوم، باز 2 تا زنجیره میزنم و پایه پفکی سوم هم توی همین فضای 2 زنجیره‌ای میبافم. بعد 3 تا زنجیره میزنم. این قسمت دیگه به پایه های کوتاه ما اضافه نمیشه. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 و 9. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنم. 3 تا زنجیره رو که بافتم توی این قسمت 2 تا پایه پفی میبافم. حالا اینجا من 2 تا زنجیره میزنم، کاری به این قسمت ندارم. میام اینجا توی این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه پفی میبافم. بعد 3 تا زنجیره میزنم. توی این قسمت روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد 3 تا زنجیره میزنم. حالا توی این قسمت مثل اول رج 3 تا پایه پفی میبافیم. خب من این تیکه آخرش رو بافتم. برای رج 17 این نخوی کم بلند میکنیم، کار رو برمیگردونیم. داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پفی میبافیم. خب بعد 7 تا زنجیره میزنیم. داخل این فضا هم 2 تا پفی میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. این قسمت 9 تا پای کوتاه رو ثابت میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 3 تا زنجیره میزنیم. این قسمت داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پفی میبافیم. بعد 7 تا زنجیره میزنیم. داخل این فضای 2 زنجیره‌ای هم 2 تا پفی میبافیم. حالا 3 تا زنجیره میزنیم و این قسمت تکرار اول رج هست. همونطور که اینجا انجام دادیم و اینجا تکرار میکنیم. برای بافت رج 18 این نخو یکم بلند کنیم، کار رو برمیگردونیم. اینجا 2 تا پایه پفی میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. داخل این فضای 7 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافیم. مجدد 3 تا زنجیره میزنیم.
داخل این فضای 2 زنجیره هم 2 تا پایه پفی می بافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. میایم این قسمت میخوایم توی اینجا یک درمیون بافت انجام بدیم. پایه اول رو پایه کوتاه میبافیم، پایه دوم رو رها میکنیم، توی پایه سوم 6 تا پایه دوبل یا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. پایه بعدیش رو رها می‌کنیم، میریم توی پایه بعدش و یک پایه کوتاه میبافیم و دوباره یک پایه رها، پایه بعدی 6 تا پایه دوبل. یک پایه رها، پایه بعدش یک پایه کوتاه. 3 تا زنجیره میزنیم. حالا این قسمت بافتی رو که ما اینجا اول رج قبل از این پای کوتاه ها انجام دادیم، این قسمت تکرار میکنیم و بعد دوباره میرسیم به این قسمت پای کوتاه ها و همین کاری که اینجا انجام دادیم رو اینجا تکرار میکنیم. دوباره این قسمت هم آخر رج هست مثل همین اول رج و اینجا بافته میشه و من میبافم و بهتون نشون میدم. خب این رج 18 رو تا آخر بافتم، ببخشید 17 و الان میخوام رج 18 رو ببافم. نخو بلند کنم، کارو برمیگردونم. این قسمت 2 تا پفی میبافم. بعد 3 تا زنجیره میزنم. اینجا توی این فضای 3 زنجیره قبل پای کوتاه یه پای کوتاه، رو خود پای کوتاه یه پای کوتاه، بعد پای کوتاه داخل این فضای 3 زنجیره هم یک پای کوتاه که میشه 3 تا پای کوتاه. 3 تا زنجیره میزنم. این قسمت 2 تا پفی میبافم. از جا به بعد چون تکرار رج‌های قبلی هست ما هم کار رو انجام دادیم و دیگه میدونید دقیق باید چیکار کنیم و بهتون آشنا هست، دیگه من سری میگم و میرم. خب 2 تا پفی رو که بافتم 3 تا زنجیره میزنم. اینجا بین 1 2 3 پایه سوم و چهارم یک پایه کوتاه میبافم. 7 تا زنجیره میزنم. دوباره 1 2 3 بین پایه سوم و چهارم یه پایه کوتاه، 3 زنجیره و اینجا هم کاری که این قسمت کرده بودیم انجام میدیم و دوباره روی قسمت پای کوتاه ها هم کاری که الان اینجا بافتم و اینجا هم تکرار میکنم. دوباره این قسمت هم تکرار این قسمت و این قسمت هست. خب من درج 19 را تموم کردم. اینجا الان ببینید بافت اصلی ما همینه دیگه. ما الان از اینجا به بعد دیگه تکرار همه بافت هامون و شما باید 7 تا رج رو هی تکرار کنید تا سایز اشاربتون بزرگتر باشه و به این تعداد قلباتون هر رج اضافه میشه به این ترتیب تا اینکه مثلث شما بزرگ میشه. و من الان میخوام از رج 20 تا رج 26 رو بهتون بگم که چجوری بافته میشه که این 7 رج رو شما هی تکرار کنید. یعنی از رج 20 تا رج 26 رو که بافتید دوباره از اول میایین از رج 20 تا رج 26 رو میبافین. اینقدر این 7 رج رو تکرار میکنید تا اینکه این اشاربتون بزرگتر بشه. و از اینجا به بعدش که دیگه تکرار من فقط سری توضیح میدم و میبافم. برای این 7 رج رو از رج 20 تا 26 رو میخوام بهتون نشون بدم که شما قشنگ اگه بخواین فیلم رو تکرار کنین فقط این 7 رج رو تکرار کنین و از اینجا نخواین برین پیدا کنین که ببینین از کجا رجتون تکرار میشه. پس برای همین هست که حجم ویدیو هم بیشتر میشه، برای اینکه شما بدونید که کدوم قسمت رو هی باید تکرار کنید. حالا برای بافت رج 20 این قسمت
2 تا پوفی می بافیم. سه تا زنجیره اینجا داخل فضای 3 زنجیره یه پای کوتاه روی 3 تا پای کوتاه رج قبل هر کدوم یه پای کوتاه و دوباره داخل این فضا یه پای کوتاه که در مجموع میشه 5 تا پای کوتاه. بعد 3 تا زنجیره میزنم اینجا داخل این فضا 2 تا پوفی میبافم. سه تا زنجیره داخل این فضای 7 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. 3 تا زنجیره میام اینجا 2 تا بافت پوفی میبافم. سه تا زنجیره و ببینید اینجا این قسمت دیگه تکرار این قسمته، بر همین دیگه من دوباره توضیح نمیدم و دوباره میرسیم به این قسمت که تکرار این قسمته، اینجا هم که تکرار این 2 تا قسمته. همین بافت رو ادامه میدم تا برسم به آخر. برای بافت درجه 21 نخ و بلند میکنیم، کار رو برمیگردونیم. این قسمت 2 تا پوفی میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم اینجا داخل این فضا یه پای کوتاه روی هر کدوم از پای کوتاه قبلی پای کوتاه که میشه شدن 5 تا، این دومی، سومی، چهارمی، پنجمی. داخل این فضا هم یه پای کوتاه، در مجموع میشن 7 تا. 3 تا زنجیره میزنم میام این قسمت 2 تا پای پوفی میبافم. 2 تا زنجیره، پای پوفی دوم. بعد حالا این قسمت ما بدون اینکه هیچ زنجیره‌ای بزنیم میایم توی این فضای 2 زنجیره‌ای و 2 تا پایه پوفی ببافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنم و هم کاری که اینجا انجام دادم اینجا تکرار میکنم تا برسم به اینجا که رسیدم بدون هیچ زنجیره داخل این فضا دوباره 2 تا پای پوفیمون رو میبافیم و دیگه این قسمت هم که تکرار همین 2 تا قسمت قبلی هست. برای بافت درجه 22 اینو نخ بلند میکنیم، کار رو برمیگردونیم اینجا 2 تا پوفی میبافیم. سه تا زنجیره داخل این فضا یه پایه کوتاه روی هر کدوم از پایه کوتاه رج قبل هر کدوم یه پایه کوتاه میبافیم که 7 تا بودن. 2 3 4 5 6 7 و اینجا هم یه دونه پایه کوتاه میبافم، در مجموع میشن 9 تا پایه کوتاه. 3 تا زنجیره میزنم اینجا 2 تا پایه پوفی. بعد حالا اینجا ما یه دونه زنجیره میزنیم و این قسمت دقیقا مثل این قسمته، به هم شکلی که اینو بافتیم اینم میبافیم. تموم که شد دوباره یه دونه زنجیره میزنیم و این بافت هم مثل بافت این قسمت تکرارش میکنیم. رج 23 شروع رج 3 تا پایه پوفی میبافیم.
اولیش 2 تا زنجیره، دومیش 2 تا زنجیره، و این هم سومیش. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. این قسمت همه پای کوتاه‌های رج قبل ثابت بافته میشه. همون 9 تا پایه. 2 3 4 5 6 7 8 و 9. بعد 3 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت 2 تا پایه پفی میبافم. بعد اینجا 2 تا زنجیره میزنم و این قسمت دقیقا مثل این قسمت میبافم. اینجا دوباره 2 تا زنجیره میزنم و این قسمت رو هم دقیقا مثل قسمت اول میبافم. فقط دقت کنیم ما فقط اینجا اول و آخر رد 3 تا پایه پفی داریم. بقیه این قسمت ها 2 تا پایه پفی بافته میشه. رج 24 توی این فضای اولی 2 تا پفی میبافیم. بعد 7 تا زنجیره میزنیم. توی فضای دوم 2 تا پفی میبافیم. بعد اینجا 3 تا زنجیره میزنیم. این 9 تا پای کوتاه رو ثابت میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. 3 تا زنجیره میزنیم و اینجا توی این فضا 2 تا پایه پفی میبافیم. بعد اینجا میایم 7 تا زنجیره میزنیم و دوباره میایم داخل این فضا و 2 تا پایه پفی میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. این قسمت 9 تا پای کوتاه رو میبافیم. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. اینجا 2 تا پایه پفی، بعد 7 تا زنجیره. این قسمت 2 تا پایه پفی. اینجا دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. 9 تا پای کوتاه میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم. داخل این فضا 2 تا پایه پفی، 7 تا زنجیره. داخل این فضا هم 2 تا پایه پفی. مثل اینجا اول رج. به هم شکل میبافیم تا رج بعدی رو با هم شروع کنیم. خب من رج 24 رو تموم کردم. رج 25 رو هم بافتم تا آخر و اینجا گفتم همینجا بهتون توضیح بدم که زمان ویدیو زیاد نشه. اینجا توی اولین فضا من 2 تا یک پایه پفی، 2 تا زنجیره، یک پایه پفی بافتم. بعد 3 تا زنجیره زدم. روی این 7 تا زنجیره رج قبلم یک پایه کوتاه بافتم. 3 تا زنجیره زدم. بعد اومدم داخل این فضا یه پایه پفی، 2 تا زنجیره، یه پایه پفی بافتم. بعد 3 تا زنجیره زدم و اومدم اینجا این قسمت 9 تا پای کوتاه که بافتیم یک در میون بافت انجام میدادیم دیگه مثل رج‌های قبل. و بعد اومدم اینجا پایه اول رو پایه کوتاه بافتم، یک پایه رها کردم، پایه بعدش 6 تا پایه بلند، یک پایه رها، پایه بعدش یک پایه کوتاه، یک پایه رها، پایه بعدی 6 تا پایه بلند، یک پایه رها، پایه آخر رو هم یک پایه کوتاه بافتم. بعد 3 تا زنجیره زدم. این قسمت یک پایه حبابی، 2 تا زنجیره، یک پایه پفی ببخشید. بعد 3 تا زنجیره میزنم و توی این فضایی که حاصل 7 زنجیره رج قبل یک پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، اینجا 2 تا پایه پفی رو زدم. بعد دوباره 3 تا زنجیره و دوباره رسیدم به این قسمت. هم کاری که اینجا انجام دادیم و اینجا تکرار کردم و بعد دوباره این قسمت هم کاری که اینجا انجام دادیم اینجا تکرار میشه. به هم ترتیب دیگه تکرار میشه تا
پایان رج. اینجا هم آخر رج هم کاری که اول رج انجام دادیم و تکرار میکنیم. من رج 26 رو هم میبافم و مثل همینجا شفاهی بهتون توضیح میدم. خب رج 26 رو هم بافتم، به این شکل شد. اینجا توی این فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پوفی میبافیم، 3 تا زنجیره. قبل و بعد این پای کوتاه که فضای 3 زنجیره‌ای هست هر کدوم یک پای کوتاه میبافیم و در مجموع ما اینجا 3 تا پای کوتاه داریم و بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، 2 تا پوفی، 3 تا زنجیره. اینجا بین پایه سوم و چهارم این 6 تا پای دوبلی که اینجا بافته بودیم یک پای کوتاه میبافیم. 7 تا زنجیره بین پایه سوم و چهارم این یکی هم یک پای کوتاه، 3 تا زنجیره. اینجا 2 تا پای پوفی، 3 تا زنجیره و این قسمت 3 تا پایه کوتاه داریم، یکی توی این فضا، یکی روی خود پایه کوتاه رج قبل، یکی هم داخل این فضا و دوباره اینجا 2 تا پایه پوفی داریم، 3 تا زنجیره میزنیم و اینجا هم دوباره مثل همین قسمته. به همین ترتیب دیگه این قسمت ها رو به این شکل میبافیم و این جا هم به همین شکلی که اینجا بهتون گفتم بافته میشه و رج 26 تموم شد. حالا دیگه از اینجا به بعد شما همین 7 رج رو به ترتیب انقدر تکرار میکنین تا اندازه اشارپتون به دست بیاد، از رج 20 تا 26. من الان رج 26 رو بافتم. دوباره اگه بخوام این بافتم بزرگتر باشه میرم از رج 20 دوباره تکرار میکنم بافت رو و وقتی که به اندازه دلخواهتون رسیدین باید رج آخرتون همون رج 20 باشه. 2 رج پایانی داره که من اینو یکم دیگه میبافم که بزرگتر بشه و اون 2 رج رو بهتون میگم که به چه صورت ببافیم و بافتتون رو تمام کنید. خب من رج 20 رو بافتم. همطور که بهتون گفتم وقتی که به اندازه دلخواه بافتتون رسیدین رج آخرتون باید رج 20 باشه که بعدش ما 2 تا رج پایانی رو ببافیم. خب اینجا من مثل همیشه 2 تا پایه پوفی رو بافتم. حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنیم. بعدش این قسمت 5 تا پایه کوتاه داریم و میخوایم 3 تاشو با هم یکی کنیم با پایه دوبل. به این شکل من داخل اولین پایه نخ میگیرم، مرحله اول پایه دوبل رو میبافم، این 2 تا نخ رو روی قلاب نگه میدارم. پایه بعدی هم به هم شکل مرحله اولش رو میبافم، مرحله دومش روی قلاب نگه میدارم. به این شکل الان ببینید 3 تا پایه نیمه دوبل هست اینجا که هر کدوم رو توی یکی از این پایه کوتاه ها بافتیم. حالا همه رو با هم این قسمت یکی میکنیم. بعد از اینکه این 3 تا رو با هم یکی کردیم حالا میایم 4 تا زنجیره میزنیم. حالا میخوایم هم کاری که اینجا الان انجام دادیم اینجا هم انجام بدیم، ولی اینجا 2 تا خونه داریم. پس میایم خونه اول رو از همین سومی که الان بافت توش انجام دادیم شروع کنیم. میریم داخل این پایه یک پایه بلند نیمه میبافیم، داخل پایه بعدی هم یک پایه بلند نیمه، سومیش هم یک پایه بلند نیمه. الان ما 3 تا پایه بلند نیمه داریم که هر 3 تا رو با هم یکی میکنیم به این شکل. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، میایم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای و مثل رج‌های قبلی 2 تا پایه پوفی میبافیم که ما بینشون 2 تا زنجیره میخوره. به این شکل. حالا این قسمت بدون اینکه هیچ زنجیره‌ای بزنیم میایم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای و 2 تا پایه. خب ببینید 2 تا پایه پوفی رو بافتم. این قسمت دوباره 3 تا زنجیره میزنم و هم کاری که اینجا انجام دادم اینجا تکرار میکنم. یه بار دیگه انجام میدم، بقیه‌اش رو دیگه خودتون ببافید.
به این شکل ما میایم داخل این پایه اول یک پایه بلند به صورت نیمه، پایه بعدیش هم یک پایه بلند به صورت نیمه، پایه بعدیش هم به هم شکل و الان داخل 3 تا پایه بلند نیمه زدیم و حالا همه این حلقای روی قلاب رو با هم یکی میکنیم. بعد 4 تا زنجیره میزنیم داخل این پایه که یه بار توش بافت انجام دادیم از قبل. دوباره یک پایه بلند نیمه، بعدیش هم به هم شکل و بعدیش هم به هم شکل و الان ببینید اینجا هم ما 3 تا پایه بلند نیمه داریم و همه رو با هم یکی میکنیم. اینجا قلب کوچکتری نسبت به اینا این قسمت به وجود میاد. 3 تا زنجیره میزنیم و دوباره همین کار رو دیگه تا آخر تکرار میکنیم. الان اینجا من 3 تا زنجیره زدم، هم کاری که این قسمت انجام دادم رو اینجا هم انجام میدم. داخل این یک پایه پفی، 2 تا زنجیره، یک پایه پفی، بدون اینکه هیچ زنجیری بزنم میرم داخل این فضا، دوباره یک پایه پفی، 2 زنجیره، یک پایه پفی میبافم. بعدش دوباره 3 تا زنجیره میزنم اینجا، دوباره همکاری که این قسمت انجام دادیم و اینجاها تکرار میکنیم. اینو من تا آخر میبافم، رج آخری هم بهتون نشون میدم. خب ببینید من اینو تا آخر بافتم، به این شکل شد. رج آخر همش پای کوتاه هست، به این شکل که ما میایم اینجا یه دونه زنجیره میزنیم، اول کارو برمیگردیم چون میخوایم پای کوتاه ببافیم. داخل این پایه پفی یه دونه پایه کوتاه میبافیم. این قسمت 2 تا زنجیره داشتیم، پس 2 تا پایه کوتاه میبافیم. دوباره بالای این پایه پفی یه پایه کوتاه، این قسمت 3 تا زنجیره داشتیم، پس 3 تا پایه کوتاه میبافیم. حالا اینجا یک پایه بود، 3 تا رو با هم یکی کردیم، یک پایه بود، یک پایه کوتاه میبافیم. بینشون 4 تا زنجیره زدیم، پس این قسمت 4 تا پایه کوتاه میبافیم. دوباره این پایه یکی هست، پس یک پایه کوتاه روش میبافیم. این قسمت 3 تا زنجیره داریم، 3 تا پایه کوتاه میبافیم. به همین ترتیب دیگه این بافت رو تا آخر ادامه میدیم. به اندازه‌ای که زنجیره داریم داخل این فضاهای زنجیره پایه میزنیم و روی هر کدوم از این پایه هم که مشخصن دیگه یک پایه میبافیم. الان اینجا من یه پایه کوتاه بافتم، این قسمت 2 تا پایه کوتاه میبافم چون 2 تا زنجیره زده بودیم. روی پایه پفی هم یک پایه کوتاه، دوباره اینجا روی پایه پفی یک پایه کوتاه، ما بینشون 2 تا زنجیره بوده، پس 2 تا پایه کوتاه میبافم. روی پایه پفی دوباره یک پایه کوتاه میبافم و همین رو دیگه تا آخر رج تکرار میکنیم. خب ببینید وقتی تا آخر میبافیم به شکل در میاد. اینم از رج پایانی و بافتمون دیگه تمام شده. همین دیگه، موفق باشید.